بعضی نبودنها فقط سکوت نیستند، یه جور حضورند که دیگه فقط صدا ندارن. تو نیستی ولی نبودنت باهامه، تو لحظه هامه، توی فکرهامه، تو جاهایی که با هم میرفتیم، تو آهنگی که باهاش میخندیدیم. تو نیستی اما همه جا هستی. وقتی کسی برات مهم باشه، وقتی بودنش به عادت تبدیل میشه، نبودنش نمیره، میمونه، شبیه یک سایه میشه یا شبیه عطری که پاک نمیشه. کسی که یه روز کنارت بوده و حالا نیست، اما صندلی خالیش، حرفهایی که بی جواب موند یا خاطرهایی که هنوز نو هستن کنارت میمونن. این که کسی نباشه اما فکرش هر شب باهات حرف بزنه. این که سکوتش از 1000 فریاد بیشتر شنیده بشه. بودن بعضی ها مثل نفس کشیدن میمونه. تا وقتی هستن عادیه، اما وقتی نباشن تازه میفهمی چقدر بی نفس شدی. و من هنوز با نبودنت زندگی میکنم، نه اینکه فراموشت کرده باشم، فقط دارم سعی میکنم با یک جای خالی کنار بیام.